خوش آوردین. قصه هاتون رو بردین. نخودا رو بشیخون، نخودا بخیسون، از روز قبل مهربون. بپز و بپز آتیش پس، دور بشه درد و مرز، دور میشه درد و مرز. بعدش تو میکسر بریز، خوب بشه ریز ریز. برای اینکه نخود بهتر پوره بشه یه لیوان آب نخودو بهش اضافه کنیم. روغن زیتون رسید، آب لیمو رو بگیر. روغن زیتون رسید، آب لیمو رو بگیر. نمک بزن با ارده. آشپز باشی چه کرده؟ حالا وقت تزیین هموش شنیدن اینه. گرم و پر انرژی، درمون سرمجازی، طعم خوش غذاتون، از خنده لباتون، درمون پر دجاتون، از خنده